سلام دوستان، به کانال من خوش آمدید. فرهنگ دریایی به زبان ساده با کاپیتان تقوی. سعی کردم که در این کانال مفاهیم پیچیده دریایی رو به زبان خیلی ساده بیان کنم برای افراد غیر متخصص، مردم عادی که علاقمند هستن به دریا و صنعت دریا و خود دریا. ما از مفاهیم پایه شروع کردیم، از خود ناخدا چیه، لنگر کیه، لنگر چیه، ناخدا کیه، چیزای اینطوری خیلی ساده. یکی از چیزایی که در صنعت دریایی حرف اساسی میزنه و یکی از زیر ساخت‌های مهم هر کشور هستش، بندرها هستن. بنادر، عربا بهش میگن مینا الاحمدی مال کویت. مینا یعنی بندر به عربی. ما در فارسی بهش میگیم بندر. در انگلیسی بندر معنی‌های مختلف داره. مثلا ما میگیم بندر عباس، این بندر عباس پورت هست، یعنی بندر. اما اونی که من الان میخوام راجعش صحبت کنم پورت نیست، هاربر یا بندرگاه یا محوطه داخل مچکن یا جایی که کشتی میان اونجا پهلو میگیرن. منظور اونه هاربر یا محل پهلوگیری. ما بهش میگیم اسکله. در فارسی یه دونه اسکله داریم، میگیم اسکله شماره فلان، اسکله شماره یه حل، یعنی محلی که عمق کافی داره و کشتی میتونه بیاد اونجا پهلو بگیره. حالا چرا این اهمیت داره؟ ببینید یک کشوری مثل امارات متحده عربی، خب یه شیب دریا، شیب بستر دریا اونجا بسیار بسیار شیب کمیه، مثل شمال جزیره هرمز خودمون و خیلی از جاهای ایران هم همطوریه، شیب خیلی کمه. یک کشتی وقتی در آب قرار میگیره، اون بخشی از کشتی که داخل آب هست، اون مقدارشو، ارتفاعشو بهش میگن آبخور کشتی. آبخور یعنی بعضی میگن آبشخور. آبشخور مال آب دادن به حیواناتون، آبشخور نه، آبخور در فارسی. در انگلیسی میگن درافت یا درفت که به بسیار اهمیت داره. خب یک کشتی مثلا یه سوپر تانکر که بهش میگن VLCC ULCC بالای 20 متر آبخور داره. یعنی این کشتی شما داری میری رو آب 20 متر، 22 متر، 24 متر زیر آبه. خب این کجا میتونه حرکت کنه؟ اگر حرکت کنه کجا میتونه پهلو بگیره؟ این باید یه جایی بیاد که بتونه این سوختی که داره خالی کنه، یا کشتی باری باید یه جا بیاد که بتونه جرثقیل این بار رو توی این برداره. اینجاست که اهمیت اسکله ها و بنادر خودشون نشون میده. اگر نباشه مشکل درست میشه. در زمان جنگ ایران و عراق ما بندر امام داشتیم از قبل. منتها اشکال بندر امام بود که درست بغل مرز عراق بود و دشمن کشتی ما رو میزد. یه بندر دیگه داشتیم به بندرات به نام بندر شهید باهنر معروفه. انقدر کشتی تو نوبت بودن برای پهلوگیری، اون قسمتی که اون کشتی لنگر میزدن برای پهلوگیری بشن لنگرگاه بندر عباس از جلوی بندر عباس شروع میشد تا جزیره هرمز. میشه بگم 200 تا کشتی تو لنگر بودن، چند تا بگم، ولی ما چند تا اسکله داشتیم، کم بودیم. بندر شهید رجایی ما هنوز افتتاح نشده بود. اگر بندر شهید رجایی بود دیگه ما اینقدر تلفات نمیدادیم. 188 فرمان کشتی ما توسط دشمن غرق شد. کشتی تجاریمون که برای ما بار آورده بود غرقش کردن، به دلیلی که اون اسکله شهید رجایی وجود نداشت و مجبور بودن برن تا بندر امام و اونجا پهلو بگیرن. اونجا خب تو مسیر نزدیک دشمن بود و میزد. ببینید میخوام بگم چقدر مهمه. ممکنه نداشتن یه بندر باعث شکست یه جنگ بشه، یه کشور با سر بزنه دیگه سقوط کنه، اصلا به همین آسونی. یه بندرگاه همه چی داشته باشی چون بندر نداشته باشی، نتونی پهلو بدی کشتیاتو، نتونی بارو بیاری، نتونی مهمات بیاری، نتونی ببری صادر کنی، هیچ. که اسکله در فارسی هم میگن اسکله نفتی رو میگن اسکله نفتی، بازم اسکله. در حالی که در انگلیسی میگن QUAY کی خونده میشه، QUAY کی خونده میشه، اسکله نفتی. مثلا و اسکله کانتینری اسکله هستش که پهلو میگیرن کشتی‌ها، جرثقیل‌های مخصوص حمل کانتینر روش هست با سرعت تخلیه کنن. اسکله‌های مختلف، جورای مختلف. میخوام بهتون بگم که اسکله و بندر بسیار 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 حیاتی‌تر از اون چیزی که تو ذهنتون هست برای وجود یک کشور. ما باید رو بنادر اون سرمایه گذاری کنیم
و بشناسیم برادرمون اهمیتشون. حالا امارات رو داشتم عرض می‌کردم خدمتتون. امارات برای اینکه بتونه کشتی بزرگ رو به ساحل خودش برسونه، در داخل دریا اومده کانال ایجاد کرده، اون چیزی که شما نمیبینید. یعنی اومده لایروبی کرده، عمقو مثلا از 2 متر 3 متر 4 متر رسونده به 15 متر 20 متر که میتونن کشتی ها وارد این مسیر طولانی رو بیان. و اطرافش هم با بویه با علامت های شناورای مختلف و چراغ. خیلی نگهداری سخته، کلی باید هزینه کنن که بتونن اینو نگهداری کنن. خب هی دریاست دیگه، جذب میشه، دوباره پر میشه، دوباره خالی کنن. یک مکافاتی که فقط بتونن این کشتی ها رو برسونن به جایی که وقتی میرسن عمق باشه و آبخور کشتی با اون اسکله همخوانش رو به بستر دریا تصادف نکنه، به گل نشینه. اینا خب ما در کشور خودمون نعمات زیادی داریم. مثلا همون بندر امام ما یک خوری هست به نام خور موسی. خور چیه؟ پیشرفتگی آب در خشکیه. این آب دریا، آب خود دریاست، رودخونه نیست، مثل رودخونه قیافش. اما 45 مایل شما از دریا که وارد میشید، وارد این میشین، میری آخرش یه حوضچه است که اونجا بندر ساختن. بدون اینکه مچشکنی بسازیم، خرج مچشکن کنیم، پولی بدیم که مثلا مچشکن بدیم، هزینه کنیم این کار رو بکنیم، به طور طبیعی این در کشور وجود داشته برای هست. اما اگه بخواید بندر مصنوعی درست کنید، مجبورید سنگ بچینید، بهش میگن مچشکن، واتر بریکر. اینو باید مچشکن سنگ بچینید که این امواج دریا در زمان خرابی دریا نیاد مستقیم بزنن به کشتی که بغل اسکله وایساده و بکوبش به دیوار، و بتونید این داخل لایروبی کنید و کشتی در کنار اسکله پهلو بگیره. شاید تا حالا بهش توجه نکردید ولی اینقدر اهمیت داره و پول بسیار زیادی هزینه میشه برای منافع بسیار بسیار بالاتر. کشوری موفقه که رو کار دریاییش و بنادرش سرمایه‌گذاری کنه و از این نعمت‌های خدادادی استفاده کنیم. ما در ایران نعمات بسیار زیادی داریم. خیلی جاها داری که روش اسکله ساختن و بندرگاه درست کردن و لنگرگاه درست کردن آسونه. باید قدرشو بدونی. امیدوارم که مفید واقع شده باشه.